سلام. یه سلام میکنم اول به مخاطبای ویژه پادکست شب استوری که از الان قسمت دوم ویدیوکست شب استوری رو داریم میریم. سینا جان سلام کنم اول بدرت ما سلاممون رو کردیم. امیدوارم بشه که امشب هم مثل سری قبلی سوالای بچه‌ها رو جواب بدیم و یکی از موضوعات جذاب بعد از جهان‌های موازی که برای من ایجاد شده سفر در زمانه. من قول میدم امشب نماینده همه مخاطبا باشم، یه سوالای بپرسم ولی اذیتت نمی‌کنم چون خودم خیلی کنجکاوم و به نتیجه برسم زودی. سلام رسول جان، مرسی سلام که عزیزم. مجدد امشب پیش منی، کنار منی. سلام می‌کنم به همه مخاطبینمون. همونجور که گفتی بعد از موضوع جذاب جهان‌های موازی که فیدبک‌های خوبی هم داشت، خدا رو شکر مخاطبامون دوست داشتن، با زبان ساده راجبش صحبت کردیم، به قولمون و تعهدمون پایبند بودیم و سعی کردیم یک بحث پیچیده رو خیلی راحت جا بندازیم. آره جا افتاد که میشه یه سری از مسائل بدون ریاضیات حل کرد، چون فکر کنم خیلی هستن که واقعا وارد فاز ریاضیات که میشن دوست نداشته باشن. امیدوارم امشب همونجوری باشه و حتی بهتر است. امشب همونجوری که خودت گفتی می‌خوایم راجع به بحث بسیار بسیار شیرین سفر در زمان صحبت کنیم. من فکر میکنم اکثر آدم‌ها اگر یک فانتزی در ذهنشون داشته باشن که دلشون بخواد تجربهش کنن اینه که بتونن در زمان سفر کنن. آقا سفر خوبه، واسه من میون صحبت یه چیز بگم. سفر خوبه دیگه، چه برسه به زمانش که تو بتونی آن جایی که دوست داری بری، چه آینده چه گذشته، چون میتونی جواب سوالای دلنشین‌تری رو از مخاطب نه از مخاطب نه همراه از گذشته از آینده از گذشته بگیری و برای خودت حل کنی اینا. حتی کنجکاو باشی. بعضیام هستن دوستان برگردن یه کارایی رو نکنن، یه چیزایی رو اصلاح کنن، دیگه تغییرش بدیم. آره اینا ما واردش نمیشیم. من امشب میخوام برم خیلی قبل‌تر و این جذابیت سفر در زمان برای بشره، چون همیشه خواسته انسان این از حس کنجکاویش میاد، اینی که یک بدونه در آینده چه اتفاقی رخ داده و دو اینکه بعد از اینکه تبعات تصمیم گیری هاش رو میبینه برگرده و مسیر زندگیش رو عوض کنه. اینه که سفر در زمان همیشه موضوع جذاب بسیار از فیلم ها، کتاب ها، قصه ها و افسانه ها بوده، ولی اینکه در واقعیت در علم آیا سفر در زمان ممکن هست یا نه موضوع امشب صحبت من و تو با هم. ما خیلی وقتا با این اتفاق روبرو میشیم در فضای مجازی، یه سری فیلم‌ها و تصاویر میبینیم، یه سری اتفاقا رو از گذشته بیان میکنن که این سوال ایجاد میکنه که آیا سفر در زمان اتفاق میفته یا نه، چگونه هست، چجوری میشه رفت اومد، کسی رفته یا آمده. خب خیلی موثق نمیشه بهش اعتماد کرد به بعضی گفته‌ها، ولی وجود داره چون از لحاظ علمی ثابت شده. قبل از اینکه بحث رو شروع کنیم رسول، میخوام راجع به 3 کلمه صحبت کنم چون امشب توی صحبت‌هامون زیاد بهش اشاره میکنیم و برای اینکه مخاطب همراهمون بدونه داریم راجع به چی صحبت میکنیم و پایبندی به همون تعهد ساده‌گویی، من میخوام اول این 3 کلمه رو تعریف کنم، این 3 مفهوم رو راجع بهش صحبت کنم و بعد بزنیم به دل قصه که آیا میشه در زمان به قول شما سفر کرد، میشه به گذشته‌های دور رفت یا میشه به آینده سفر کرد. من شخصا ترجیح میدم برم به گذشته. چه دوره‌ای؟ 100% دوره هخامنشیان. چرا؟ چون یکی از بهترین دوران حکومت ایران بوده که همه ما ایرانی یه جورایی بهش افتخار میکنیم و من چون حالا پول دوست دارم 100% تو دوران هخامنشیان دلال گوسفند میشدم، چون اینجا به نظرم ساده‌ترین راه پول درآوردن همین بوده دیگه. برام چیکار کنم؟ نشون دهنده فکر اقتصادیته و اینکه تو هر دوره بری بلدی چجوری پول در بیاری و این خیلی موضوع جالبیه. فرض کن من سر ورود تخت جمشید واسم گوسفند بفروشم. خب بریم سراغ بحثمون. من رسول پس اجازه بده راجع به 3 مفهوم اول صحبت کنم. ساده. یک، بحث فضا زمانه، چون امشب قرار زیاد از این کلمه استفاده کنم. 2، بحث جاذبه است و 3، ماهیت خود زمانه که مبتنی بر نوره. من اول میخوام این 3 بحث رو تبیین کنم. این پیش درآمد توضیحات ادامه که چطور میشه در زمان سفر، ببینیم آخرین قسمت میتونیم در زمان سفر کنیم یا نه. برای حداقل جواب سوالمون رو بگیریم. جواب سوالمون رو بگیریم.
برای اینکه فضا زمان رو توضیح بدم میخوام اول در ذهنتون یک تصویر سازی کنم. خب ما انسان ها موجودات 4 بعدی هستیم. 4 بعد یعنی چی؟ هممون ریاضی تا یه حدی خوندیم دیگه. همه اشیایی که در این اتاق وجود داره، در کل کره زمین وجود داره، در جهان هستی وجود داره، از نظر مختصات ریاضی، حالا یه کوچولو دیگه انقدر ریاضی رو که هممون بلدیم دیگه، اینو بپذیرید. یه طول داره قد ما، یه عرض داره و یک عمق یا ارتفاع اصطلاحاً. این 3 بعد مکانه که همه ما میشه. ایکس و وای و زد. ایکس و وای و زد. آقای انیشتین به این 3 بعد یک بعد دیگر هم اضافه کرد. اون هر چی میکشیم از دست آقای انیشتینه. و اون بعد زمان بود. آقای انیشتین چی گفت؟ گفت جهان هستی ما مثل یک فرشیه که تار و پودش از این 4 بعد تشکیل شده. این آقای انیشتین یک فرش ایرانی رو تصور کرد که با گره خوردن طول و عرض و ارتفاع و نقاشی شدن با یک چیز هیجان انگیز و جذابی به نام زمان بستر جهان رو تشکیل میده. پس اگر من فرض بکنم که این کره ها، این سیارات، این منظومه ها کجا قرار داره، اول باید ذهن مخاطب رو ببرم به این سمت. شما فرض بکنید که کلیه این اجرام آسمانی، کلیه این ستاره ها، کلیه این کهکشان ها روی بستر یک فرش یا یک پهن شده و این بستر رو ما بهش میگیم بستر فضا زمان. این اولین تعریفی که دوست داشتم راجعش صحبت کنم که یعنی ما آن چیزی که داریم 4 تا بعد شد. بله. که گفتیم در نظر بگیریم روی یک صفحه تختی که اصطلاحاً شما گفتی فرشه. بله. مثلا فرش در نظر. هر چیزی. آره میتونه روی یک صفحه تخت باشه که این حکم فرش میتونه داشته باشه، میز میتونه داشته باشه. دقیقا. و قراره اینا رو سادهشون کنه و ادامه توضیحات شما. حالا بفرمایید چی میشه؟ وارد ریاضیات خیلی نشه. در قسمت دوم حالا که فضا زمان رو شناختیم میخوام اصلا یه سوال از خود بپرسم. به نظر تو جاذبه چیه؟ آن چیزی که از ما رو میکشونه به یه سمت پایین. خب این سمت پایین کجاست؟ دقیقاً همین سوال. برای که یه ذره بحثمون حالا یه کوچولو بار علمی تری هم بگیره، مثلا من اول 4 تا نیروی اصلی که در این جهان هستی وجود داره رو نام ببرم. در جهان هستی ما 4 نیروی اصلی وجود دارد. نیروی هسته‌ای ضعیف، نیروی هسته‌ای قوی که بین هسته حالا اتم ها هست، نیروی الکترومغناطیس و نیروی جاذبه. اون 3 ذره من اومدم چیز بگم. آقا این نیروی هسته‌ای، هسته الکترون ها با این نیروی هسته‌ای که الان ترجمه که زیرنویسی خوبه. آره اینو با اون قاطی نکنید. این هسته الکترون هایی که در ذرات ریز وجود داره. البته در نهایت خود انرژی هسته‌ای هم از همین نیروی آره آزاد شدن انرژی بین هسته‌ها. ولی شما به اون فکر نکنید. از همجوشی هسته‌ای یا برهم‌نهی هسته‌ای هست. 3 نیروی هسته‌ای قوی و ضعیف و الکترومغناطیس بسته‌بندی انرژی دارن. یعنی یه سری حامل‌ها دارن که اون انرژی روشون سوار میشه و حرکت میکنه. مثلا امواج الکترومغناطیس که راجبش توی بحث جهان‌های موازی هم صحبت کردیم، اینها توی یک بسته‌بندی قرار میگیرن که به اون بسته‌بندی میگن فوتون. این فوتون نور که ما میگیم چیه؟ فوتون نور یک تعدادی امواج الکترومغناطیس کادوپیچ شده است. با فوتون ایران خودرو و ایران خودرو دیزل هم فرق خیلی تفاوت. تنها انرژی که هیچ حاملی نداره جاذبه است و دقیقاً همین که تو گفتی چیه که ما رو پس میکشه؟ این انرژی از کجا میاد؟ چرا توی اینجا داریمش روی ماه نداریمش؟ توی فضای خلأ که اصطلاحاً ما بهش میگیم بین حالا فضانوردا که میرن تو اون فضا چرا هیچ نیروی جاذبه چرا وجود نداره؟ من از بچه‌ها پرسیدن همینجا میشه اون کاغذها رو به من بدی؟ ببخشید این کاغذهای من مرسی متشکرم. با تشکر از دوستان خوبم. من گفتم فرش. رسول فرض کنین همون فرش منه. این همون بستر فضا زمانه که با 3 بعد مکان و 1 بعد زمان در هم تنیده شده. این صفحه جهان هستی ماست، کوچولو شده، مینیمایزش کردیم و روی این کلی ستاره و سیاره و کهکشان وجود داره. اوکی تا اینجا این کل اون فضایی که منظومه شمسی و دیگر منظوماتون روش قرار داره. اینو قبول داری تا اینجا؟ آره میشه لطف کنی اون ماه من یکم بچه عذرخواهی می‌کنم اگه از کادر میرم بیرون. خوشگل رو بذاری وسط این. خب من داشته باشه. آها. الان تو تصویر آیه امیرحسین مشخصه، خیلی عالی. همینجور که می‌بینی الان فضا زمان چی شد؟ خم شد. فضا زمان خم شد. ما برداریم، کره زمین رو برداریم. فضا زمان برگشت سر جاش. اوکی. رسول جان مرسی. همین جان مرسی.
این جاذبه بود. جاذبه به خمیدگی فضا زمان، گود شدن فضا زمان، که این گود شدن اجرام پیرامونش رو با توجه به قانون شیب به سمت اون فرو رفتگی، به سمت اون مقعر شدن فضا زمان میکشه، در تعریف فیزیک کلاسیک و در تعریف فیزیکی که گرانش رو تعریف میکنه به عنوان جاذبه شناخته میشه. پس آن چیزی که دیگر اجرام یا اجسام کنارش رو به سمت خودش میکشه. پس هر چیزی با توجه به جرمش مقداری فضا زمان رو چیکار میکنه؟ خم میکنه. با توجه به میزان خمیدگیش چه اتفاقی میفته؟ نیروی جاذبه به وجود میاد. پس در واقع جاذبه چیزی نیست به جز خمیدگی فضا و زمان. پس ما چیزی به عنوان نیروی جاذبه که حامل یا بسته جدایی داشته باشه نداریم. یه کوچولو مثال بزنم، همین منظومه شمسی خودمون رو یه توضیح بدم. الان ستاره به عنوان خورشید به عنوان یک ستاره سنگین در مرکز منظومه ما قرار داره. خب پس طبیعتاً طبق این چیزی که الان با هم دیدیم، خورشید فضا زمان رو چون جرم خیلی زیادی داره، نزدیک 1 میلیون برابر زمین، 17 برابر زحل، گرانش ایجاد کرده. حالا شما تو ذهنت همون فرش رو بیار که یک کره خیلی سنگین گذاشتی وسطش، چند تا توپ پینگ پونگ هم انداختی دورش، چه اتفاقی میفته؟ اون توپای پینگ پونگ شروع میکنن دورانی حول اون حفره یا حول اون تقعری که توی فرش به وجود اومده به گشتن، گردیدن و دور اون در واقع جسم سنگین وسط فرش میگردن. البته در فیزیک کلاسیک و روی زمین بعد از یه مدت این توپ پینگ پونگی انقدر میچرخه تا سقوط میکنه و در کنار اون جسم سنگین قرار میگیره. در منظومه شمسی ما جاذبه دقیقاً و در کل عالم هستی همینجور عمل میکنه. باعث گردش میشه ولی باعث توقف باعث سقوط نمیشه. چرا باعث سقوط نمیشه؟ نیرو استحکاک. هممون یه نیرو میشناسیم به نام نیروی گریز از مرکز. حالا اونایی مثال خیلی ساده شو بزنم، لباسشویی یا باز یه مثال ساده، هممون بالاخره جوجه کباب برای خانواده درست کردیم، کباب درست کردیم، یه آتیش یه زغالی گردوندیم دیگه. شما وقتی زغال رو با زغال گردون میچرخونید، خب زغال سقوط نمیکنه. این دقیقاً همون بحث نیروی گریز از مرکز به اضافه برآیند جاذبه بین سیارات و انرژی تاریک و ماده تاریک که نمیخوام الان راجعش صحبت کنم. اما آن چیزی که میخواستم جا بیفته مفهوم جاذبه است. پس جاذبه چیزی نیست به جز میزان خمیدگی در فضا زمان وابسته به جرم. همه ما فضا زمان خم میکنیم. الان من و شما هم به اندازه وزن خودمون فضا زمان رو خم کردیم و یک جاذبه خیلی خیلی کوچولویی داریم. پس اون جرمی که سنگین تره توانایی رو داره که اجرام سبکتر گردش یا حیل در واقع دورش بچرخن به خاطر خمیدگی بیشتر. پس ما منظومه شمسیمون میشه گفت که نیروی اصلیش که خورشیده به خاطر وزنی که داره یک نیروی جاذبه تشکیل میده که باعث شده دیگر اجرام شامل مریخ و زمین و عطارد و زهره و سیاراتی که وجود دارن دور این بگردن ولی که سقوط نکنن. چرا؟ چون دارن با یک نیروی ثابت یکی از دلایلش خود ستاره، خود خورشید داره حولش میچرخه. خود خورشید ما از میلیاردها ستاره منظومه شمسی که داره حول یک چیزی تو کهکشان راه شیری که در وسط تمام کهکشان ها ابر سیاهچاله ها وجود دارن. اینی که حالا سیاهچاله چیه خودش یه قسمت دیگه است، فقط همین رو بگم. سیاهچاله یا اصطلاحاً تکینگی زمانیه که اون جرمی که فضا زمان رو خم کرده انقدر سنگینه و انقدر چگاله و چگالش به سمت بی‌نهایت میره که فضا زمان رو صرفاً خم نمیکنه بلکه تبدیلش میکنه به چاه و شاید حتی سوراخش میکنه. این که اون برای سیاهچاله چیه در ادامه بهت میگم. پس بیشترین تقعر در فضا زمان توسط سیاهچاله ها ایجاد میشه که سیاهچاله ها مرکز کهکشان ها که ستاره ها دور سیاهچاله ها میچرخن و سیارات هم دور ستاره هاشون و ماه ها هم دور سیارات. پس کل جاذبه چیزی نیست جز تقعر در فضا زمان به اندازه جرم اون. ما الان اولین قسمتی که میتونیم توضیح بدیم که در از سفر در زمان چی است فعلا همینو فقط جاذبه‌اش رو توضیح بدیم. اصلا یکی از نیروهایی که باعث میشه ما بتونیم اصطلاحاً در سفر در زمان حالا حرکت کنیم نیروی جاذبه است. یه نکته‌ای به ما سفر در زمان که به ذهنمون میرسه اینه که من برم وارد یه دستگاهی بشم
منو برداره بگه خب کجا دوست داری بره، بگم فلان جا، بگه خب باشه واسه تنظیمات سریال دکتر هو رو اگر دیده باشید بریم اونجا. خب این فکر کنم بیشتر سینماتیکه، یعنی توی سینما ما اینو می‌بینیم. دقیقاً. بعد از لحاظ علمی جز تخیل چیزی نباشه، نتونیم ثابتش کنیم. دقیقاً. ولی از لحاظ علمی شما الان داری توضیحاتشو میدیم. خب قسمت اولش رو گفتیم، بریم ادامه‌اش شما بگو. پس من سوال دارم، حالا میپرسم. حتما و سوال خیلی خوبی میپرسی و کمک می‌کنه به اینکه بحثمون پخته بشه. ممنونم ازت. پس فضا زمان رو شناختیم، از 4 تا بعد تشکیل شده بود، با توجه به جرم خم میشه. سومین مفهومی که میخوام راجع بهش صحبت کنم اصلا خود زمانه. اصلا زمان یعنی چی؟ زمان در نگاه اول یک قرارداد دیگه. یه نفر یه روزی گفته اگر این عقربه یه دور گشت توی این فاصله زمانی میشه 1 دقیقه، 60 بار اتفاق افتاد میشه 1 ساعت. و زمان یک چیز قراردادیه. چی شد که زمان به این شکل تعریف شد؟ تقسیم بندی شد. برای اینکه زمان رو در واقع به عنوان چیزی که ما امروز میشناسیم به عنوان ساعت یا روز یا دقیقه یا زمان زمینی اصطلاحاً، ما نیاز به یک شاخصی داشتیم، نیاز به یک الگویی داشتیم که این الگو در جهان همیشه میزانش ثابت باشه، سرعتش ثابت باشه. تنها چیزی که در جهان هستی همیشه مقدارش ثابته، در خلا البته، هیچ تغییری نمیکنه و هیچ چیزی هم از نظر سرعت بهش نمیرسه. چیه؟ نوره. پس آقای اینشتین این پیشنهاد رو داد که ما الان امروزی در ساعت‌های اتمی و ساعت‌های خیلی دقیق که میخوان زمان‌ها رو خیلی دقیق حساب کنن، مثل ساعت‌های جی پی اسی که تو ماهواره‌ها هست یا توی هواپیما هست، دقیقاً از این ساعت‌ها استفاده میشه. این بود که بسامد حرکت نور و شمارش این بسامدی که همون حرکات موجی نور هست به عنوان پایه و اساس اصلی شناسایی زمان زمینی شناسایی بشه. یعنی سرعت نور برای ما شاخصی است که بر اساس اون ما زمانی رو که میشناسیم که به روزش به 24 ساعت تقسیم شده، ساعتش به 60 دقیقه و دقیقش به 60 ثانیه رو تقسیم بندی میکنه. پس الان ما 3 تا چیز رو با هم فهمیدیم. خیلی سریع جمع بندی کنم. من یک فضا زمان دارم، یک جاذبه دارم و یک زمانی که بیسش و تعریفش بر اساس واسه همه ما پس توی حالا محاسبه مسافت‌های طولانی این سیاره با سیاره دیگری، ما تا با ستاره فلان جا از سال نوری استفاده می‌کنیم. یعنی اگر بتونیم با سرعت نور حرکت بکنیم، بله، این سال طول میکشه تا برسیم به اون فاصله. دقیقاً. پس سرعت نور اینجا شاخص اصلی ماست که بتونیم برای شناسایی زمان. دقیقاً. خب واسه همین میگم که واسه همین میگن آقا فاصله مثلا میگم سیاره X تا زمین اینقدر سال نوری هست. یعنی اومدن زمان رو بر اساس نور سنجیدن، با نوری که در خلا حرکت با سرعت اون ثابتی که حالا داره. خب بریم سراغ پس بحث شیرین سفر در زمان که آیا اصلا رسول میتونه برگرده به دوره هخامنشیان، دلال بشه یا نه، میتونه بزنه تو کار کاسبی یا نه. من امشب میخوام سفر در زمان رو با 3 تا تعریف و با 3 مفهوم توضیح بدم. اولیش بحث نسبیت عامه، دومیش نسبیت خاصه و سومیش بحث سیاه‌چاله‌ها و کرم‌چاله‌ها. اگه اجازه بدید رسول جان با بحث نسبیت عام شروع میکنم. نسبیت عام و خاص هر دو توسط آقای اینشتین در سال 1905 نسبیت خاص و در سال 1912 نسبیت عام کشف میشه و مقالاتش منتشر میشه و ایشون به خاطرش حتی جایزه نوبل میگیره. نسبیت عام چیه؟ همونجور که الان هممون تعریف گرانش رو میدونیم، نسبیت عام دقیقاً به همین مفهوم است که من توضیح دادم که هر جای جرم سنگینی وجود داشته باشد فضا زمان خم میشه. اگرم به مثال فرض کنید شما یه سطل آبی رو دارید، یه سنگی رو میندازید، جرم سنگ باعث میشه در چند ثانیه عین اینکه یه سوراخی توی سطل آب روی سطح آب ایجاد بشه. دقیقاً. و بعد حالا اصطلاحاً این برمیگرده و سطح آب باز صاف میشه، چون ادامه پیدا نمیکنه، مکشه به سمت پایین، یه جا متوقف میشه. تقریبا میشه گفت ساده آن چیزی که تو گفتی این بود. دقیقاً. خب حالا ادامهش بگو. خب حالا برگردیم به مثال فرشه. فرض کن یا همون کاغذه، رو اون فرشه یه جسم سنگین قرار گرفته، فرش یه مقداری خم شده، گود شده. خب وقتی که فرش گود میشه به خاطر تحمل اون وزن، اون تار و پودش چی میشن؟ یه خورده چش میان. تار و پود از هم باز میشن، یعنی جا تحت فشار، جا تحت کشش. اون تار و پودی که با ظرافت و فشردگی تمام در کنار هم گره خورده بودن، الان به خاطر تحمل یک جرمی
کمی از هم باز میشند، فضا کشیده تر میشه و زمان هم به عنوان یکی از ابعاد چهارگانه زندگی ما در جاهایی که جرم سنگین وجود داره و فضا زمان خمیدگی زیادی درش به وجود اومده کش میاد. پس اگر شما نزدیک به جرمی بشی که اون جرم فضا زمان رو خم بکنه، به خاطر کش آمدن بعد زمان برای شما در اون نقطه نسبت، دقت کن به این جمله، نسبت به ناظر بیرونی که در یک محیط سیفی مثل کره زمین ما قرار گرفته چی میشه؟ کنتر میگذره. در فیلم میان ستاره اگر دقیقاً خاطرت باشه سیاره بود به نام سیاره میلر که دور یک سیاهچاله میچرخید و این سیاهچاله همونجوری که الان گفتم اصلا انقدر جرم داره که هسته اصلی کهکشانه. در اطراف سیاهچاله فضا زمان به شدت خم میشه، اصلا سوراخ میشه. میگم در ادامه که اصلا امکان داره سیاهچاله ما رو وصل کنه به یه چیزی به نام سفیدچاله که میگن پرتمون میکنه به دنیای دیگه. در اطراف اجرام سنگین بعد زمان و مکان تغییر میکنه، اصطلاحاً در هم تنیده میشه. یک کوچولو بذار اجازه بده یک کوچولوی مبحث فیزیک رو بگم حالا برای بچه‌ای که میشناسن بسامد و فرکانس رو. همون میدونیم دیگه، موج حالت حرکت سینوسی داره دیگه و این قله و دره‌ش رو بهش میگن فرکانس. هرچی این فرکانس تعدادش بیشتر باشه اصطلاحاً انرژی بیشتره و بالعکس. تو اینجوری در نظر بگیر که زمان یا که بر اساس نور عرض کردم خدمتت داره ساخته میشه که نور هم یک نوع موج الکترومغناطیسیه، در نزدیکی اجرام سنگین از هم باز میشه، کش میاد. پس فرش من کش آمده میشه و در نزدیکی این جرم زمان کنتر می‌گذره. پس یکی از راه‌های سفر به آینده اینه که تو یه سفینه بسازی، بری حول یه سیاره مثل سیاره میلر یا دور یه کهکشانی بشینی نگاه کنی خودت یک سال گذشته ببینی 100 سال دیگه اونجا چه اتفاقی برای کسی که نزدیک به اون فرو رفتگی، نزدیک به اون جرم سنگین هست، زمان به شدت کنتر میگذره. و توی فیلم میان ستاره خاطرت باشه فکر می‌کنم 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت اینا وارد سیاره میلر شدن. وقتی برگشتن به سفینه‌شون، حالا نمیدونم 80 70 سال گذشته بود. برای اینا فقط خودش از دخترش از خودش پیرتر شد. پس اولین راه سفر در زمان که کاملا علمیه و وجود داره، میخوام بگم اون دره نیست. خب زمانو کنتر کنیم. مثلا فرض کن شما اینجا نشستی، خب ساعت داره دقیقاً میگذره، من برم اتاق کناری، هر 1 ساعتی که برای شما میگذره برای من 1 دقیقه بگذره. خب مسلماً من عملاً 1 دقیقه گذشت، شما 60 دقیقه. زمان برای تو تندتر گذشته، برای من یه بعد کوتاه‌تری بوده. فرض کن وارد ماه‌ها و سال‌ها بکنیم. خب من 4 روز اونجا بودم، شما یه 20 سال گذشته اینجا. نکته مهمش درس می‌دونی چیه؟ اینه که چیزی که ما الان راجع بهش صحبت کردیم فقط سفر به آینده رو توجیه می‌کنه. چرا؟ اونی که روی کره زمین وجود داره که داره زندگی عادیشو میکنه دیگه. اونی که میره دور یک سیاهچاله، دور یک ستاره خیلی سنگین میگرده که حالا در معرض اون فرو رفتگی فضا زمان قرار بگیره، زمان برش کند میگذره. این آدم وقتی برگرده به سیاره زمین، اگر بر خودش 1 سال گذاشته باشه در زمین مثلا 100 سال گذاشته، پس این آدم به آینده سفر کرد. وقتی برمیگرده 100 سال بعد رو دیدید. میخوام اینو بگم، پس در بحث نسبیت عام من راجع به سفر هنوز آرزوی تو محقق نمیشه، فقط میتونم به آینده سفر کنم. هنوز امکان سفر به گذشته وجود من زیاد دوست ندارم برم آینده. یه چیز بهت بگم، الان راجع به نسبیت عام و سفر در زمان از این طریق سوال دیگه ای ندارین؟ شفاف بود؟ چرا؟ آره اوکی بود. به نظرم خب خیلی راحت بیانش کردیم که ما میتونیم بریم یه جایی که گرانش کمتر باشه، به تبع اون یه گرانش بیشتر باشه. خب زمان که کش بیاد یعنی داره دیرتر میگذره دیگه. شما 1 ثانیه میتونه اندازه 1 سال اینجا بگذره. دقیقاً. خب چون فاصلهش بیشتر شد، این 1 ثانیه تا 1 ثانیه بعدی بیشتر شد. دقیقاً. خب برای ما خیلی ساده شد. اینجاشو فهمیدیم. بریم سراغ نسبیت خاص. توی نسبیت هم راجع به گرانش صحبت کردم. توی نسبیت خاص میخوام راجع به سرعت نور صحبت بکنم. طبیعت باهوشه، داره با این 2 تا المان با ما بازی میکنه. این 2 تا المان چیه؟ فضا زمان و سرعت نور. وقتی که ما بتونیم 1 ثانیه رو کمتر از 1 ثانیه طی کنیم توی سرعت نور،
این میشه این میشه ما یکم از آینده این اتفاق هیچ وقت نمیافته. بهت میگم چرا. بذار اول با یه مثال شروع کنم. فکر کن تو تندم میری، من میدونم معمولا وقتی من با دیجا قرار دارم مثلا 20 کیلومتر فاصله داریم، مثلا رسول واقعا 5 دقیقه بعد میرسه و همیشه من نگرانم که اینقدر تند رانندگی فرض کن خوشقولم تو فرض کن داری با 120 کیلومتر 130 کیلومتر 100 کیلومتر سرعت توی جاده یا اتوبان حرکت میکنی. همون موقع دست میکنی یه توپ پینگ پونگ ور میداری با سرعت 10 کیلومتر از پنجره ماشین پرتش میکنی بیرون. من ایستادم و توی پیاده رو دارم به تو نگاه میکنم. طبیعتاً اگر سرعت سنج از دید من ناظر برای اون توپ در واقع وجود داشته باشه و بتونم سرعت اون توپ رو اندازه گیری کنم بر اساس قانون جمع برآیندی و برداری، 100 کیلومتر سرعت ماشین، 10 کیلومتر سرعت پرتاب تو، اون توپ توی لحظه خروج از ماشین چقدر سرعت داره؟ 110 کیلومتر. منطقیه دیگه. سرعت جمع سرعت است. جمع برداری. این تا اینجا درسته. فیزیک کلاسیک آی نیوتن. باز میرسیم به نسبیت و بازی گره. ببین کلا ما گیر فیزیکی ما، یعنی هر کاری میخوایم بکنیم مثلا یه شاخصه‌ای توی فیزیک داره، یعنی یه چیزی رو داره که از لحاظ فیزیکی بشه اثباتش کرد. حد سرعت در جهان هستی سرعت نوره 3.10⁸. پس هیچ چیزی در جهان نمیتونه از سرعت نور سریع‌تر بره. فرض کن یک فضاپیمایی ساخته بشه، یک شاتلی ساخته بشه که بتونه به سرعت نور چی بشه؟ نزدیک بشه. که عملا ما به سرعت صوت رو شکوندیم ولی به سرعت نور حتی نزدیک هم نشدیم. بعد فرض داریم میکنیم دیگه. من در ابتدای عرایزم زمان رو برای تو بر حسب نور تعریف کردم. گفتم مثلا شاخص شناسایی زمان نوره. وقتی تو با سرعت نور یا نزدیک به سرعت نور حرکت میکنی، چه وسیله‌ای ساخته باشی چه حالا به هر دلیلی بتونی به این سرعت برسی، امکانه باشه که من به سرعت نور برم حالا با هر چیزی. طبق همون مثال ساده که برات گفتم پرتاب توپ که برآیند سرعت این دوتا بود، جمع سرعت تو و سرعت نور باید از حد سرعت نور که ماکسیموم حد سرعت جهانه چی بشه؟ بیشتر بشه. اتفاق نمیتونه بیفته. طبیعت این اجازه رو به ما یه استاپ میشیم توی سرعت. طبیعت میگه تو یه کاری کردی که به سرعت من نزدیک بشی یا با سرعت خیلی زیادی حرکت کنی، من یه کاری میکنم که سرعتت و میزان سرعتی که تو داری با سرعت نور از حد نهایی سرعت نور افزایش پیدا نکنه. چی کار میکنه؟ باز بذار یه فرش رو برات مثال بزنم. فرض کن یه فرش تو خونتونه، از این چسبا زیرش نچسبوندی و داری روش میدوی. شروع میکنی روی این فرش دویدن و هی سرعتت رو زیاد میکنی. هرچی که سرعتت رو زیاد میکنی فرش خودش رو زیر پات جمع میکنه. فرش به قول خود اصطلاح خودمون هی لول میشه، انقدر فشرده میشه که تو هیچ وقت به انتهای فرش نمیرسی. وقتی که سرعت تو به نزدیکی سرعت نور میرسه، طبیعت برای جلوگیری از اینکه تو به نزدیکی سرعت نور برسی و از سرعت نور رد بشی، فضا رو و بعد مکان رو انقدر کشش به وقت نرسی. شما هیچ وقت از حد نهایی سرعت نور رد نمیشی. پس ما یه استوپی داریم. دقیقاً. توی این حالت به خاطر کش اومدن مجدد، باز شبیه میشه به بحث نسبیت ها، کش اومدن فضا و زمان، همزمان زمان بر شما چی میشه؟ شروع میکنه به کند گذشتن. پس هرچی که من به سرعت نور نزدیکتر بشم، برای اون فردی که سوار اون فضاپیماه، سوار اون قطار سریع السیره، زمان شروع میکنه به کندتر گذشتن. چرا؟ به خاطری که سرعت تو به اضافه سرعت نور و سرعتی که جهان داره بر اساسش با تعریف ما حرکت میکنه، از حد نهایی سرعت نور که ددلاین و ردلاین طبیعت هست عبور نکنه. پس مانع میشه. پس دومین راه سفر در زمان اینه
که تو یک قطاری بسازی یا یک وسیله بسازی که بتونی باهاش نزدیک به سرعت نور حرکت بکنی و زمان بر تو انقدر کند بشه که وقتی برمیگردی و تو ایستگاه توقف میکنی، اگر بر تو 6 ماه گذشته، 1 سال گذشته، 1 روز گذشته، بر اون پیرمردی که به تو بلیت اون قطار رو فروخته یا اون پسر جوونی که بلیت اون قطار رو به تو فروخته 100 سال گذشته. 100 سال. یه چیز جالبی که من الان از صحبتات متوجه شدم اینه که فرض کنید ما الان داریم به آسمون نگاه میکنیم، داریم یه ستاره رو میبینیم، ما این ستاره رو نورش میبینیم. هم ممکنه آنی که ما داریم اون ستاره رو میبینیم اون ستاره وجود نداشته باشه. یعنی ما داریم گذشته اون رو میبینیم، یعنی ما الان یعنی شاید الان اون کامل از بین رفته باشه، ولی ما چون که فاصله نوری داریم از هم و چند میلیون سال نوری گذشته و به ما رسیده، ما داریم چند سال گذشته اون رو میبینیم. پس عملا سرعت نور خیلی جالب میشه. ما یه وقتایی چیزایی میبینیم که شاید دیگه وجود نداشته باشه اگر با سرعت نور ببینیم. ببین میگم بحث پیچیده میشه، ما هم قول داریم خیلی پیچیده‌اش نکنیم. کسی که داره با سرعت نور حرکت میکنه در راستای حرکتش دو تا اتفاق میفته. یکی در راستای طول اون وسیله‌ای که سوارشه کوچولو میشه، جمع میشه. یعنی اگر تو سوار یه دونه مثلا ماشین با طول 5 متر باشی و با سرعت نور حرکت کنی و من از بیرون تو رو بتونم ببینم، اون طول 5 متر رو من در چشمم به اندازه شاید 1 سانت یا 2 سانت ببینم، ولی برای خودت همیشه همون 5 متره. این همون صحبت آقای انیشتینه که میگه اصلا زمان نسبیه و بسته به ناظر بیرونی و بسته به کسی که در اون موقعیت قرار داره میتونه زمان تعریفش متفاوت بشه. نکته مهم، همچنان تو فقط میتونی به آینده سفر کنی. یعنی حتی اگر بتونی با سرعت نور حرکت بکنی، وقتی برگردی و در نقطه شروع مسیرت بایستی، بر تو زمان به صورت عادی گذشته، اما برای اطرافیانت، برای کره زمین، برای جایی که اومدی زمان سریعتر گذشته و تو عملاً به آینده سفر کردی. یه چیزی هنوز تو نتونستی به گذشته سفر کنی. خب من الان میتونم ورود کنم به گذشته، میخوای ادامه‌شو بگی من بعد بگم. خب یه سری اتفاقات میفته. اصلا اینکه میتونیم به گذشته سفر کنیم یا نه رو من میخوام در انتها بگم، ولی تو من سوالمو بپرسم میخوام بذارم همون. نه بگو حتما. ببین ما یه سری چیزا میبینیم، فرض کنید حالا من از مصر صحبت کنم که دنیای از رمز و رازه، یعنی اهرام ثلاثه و مردمی که توی مصر زندگی کردن، میشه گفت هر سالشون یا هر اتفاقشون یا کل اون دورانه کلی رمز و راز داره. خب ما یه منطقه توی مصر داریم که روی سری از حالا دیوار نوشته ها اشکال شبیه به هلیکوپتر دارن، اشکال شبیه به هواپیما وجود داره، آدم فضایی هایی که ما اکثرا توی تلویزیون شکلشون میبینیم. خب چه اتفاقی افتاده که توی 3000 سال پیش، چون حالا باستانشناسا اومدن قدمت اینو سنجیدن و بررسی که شده بیش از 3000 سال قدمت داره. خب چه اتفاقی افتاده که آدم 3000 سال پیش هلیکوپتری که الان وجود داره رو اومده ترسیم کرده روی دیواره، یا اون هواپیما رو، یا اون کلاه قواسی رو. خب اینا میتونید سرچ کنید، بچه‌ها برن ببینن، دربارش تحقیق کنن. اگر اشتباه نکنم شهر آبدیس یا ابدیسه توی این منطقه توی مصر که ابدیس، حالا درستش رو سینا میگه، ابدیسه که این وجود داره و این اشکال روی اونا وجود داره و شاید دنیای از رمز و راز باشه. خب یه ذهنیت ساده این که یک نفر از آینده رفته به گذشته، یا یک نفر از اون دوران بلند شده اومده اینا رو دیده، رفته اونا رو کشیده به عنوان یه یادگاری، یه نشونه، یک چیزی که اگر کسی در حال اینا رو دید اینو متوجه بشه که شاید یک سفری رخ داده باشه. اینی که تو داری میگی اصلا تئوری مختلفی داره. حالا حتما که یکی از تئوری‌های سفر در زمان، بله که یه نفر از آینده اومده یا خود ما انسان‌ها از آینده خودمون برگشتیم و اینو ساختیم. یه تئوریش تئوری فضانوردان باستانی یا بیگانگان فضایی که اومدن و روی زمین و آدم‌های قدیمی اینها رو دیدن و نقاشیشون رو کشیدن. یه تئوریش جهان‌های موازی که راجع بهش صحبت کردیم. اصولا خود اهرام مصر میتونه موضوع قسمت باشه که واسه ما صحبت کنیم. خودش مهندسی عجیبی داره اهرام. قطعاً یکی از تئوریاش میتونه همین باشه. خیلی ببخشید میونه صحبتت من خیلی عادت دارم قطعش میکنم چون یادم میره. اینکه چجوری اینو ساختن، چجوری منتقل کردن، هنوز که هنوز سوال نظرات متفاوتی وجود داره، تئوری‌های متفاوتی چیدن، ولی ببین به قول امروزی هنوز برای ما قفله.
یعنی هنوز نتونستیم به یک قطعیت برسیم که این اهرام ثلاثه مهندسش کی بوده که این چنین با دقت درست و با این شکل و ابعاد با این توناژ سنگ ساخته شده. یه نکته که من چند وقت پیش دربارش داشتم میخوندم این بود که اصلا سنگی که اونجا به کار برده شده نزدیک اهرام نیست، شاید فاصله چند هزار کیلومتری یا چند صد کیلومتری داره. خب چجوری سنگا رو برن؟ سنگایی که در ابعاد بزرگ هستن. خب این میگم که حالا دهه 80 به بعد میگن قفل دیگه، واقعا هنوز که هنوز جواب اینا قفل واسه ما. بسیار امیدوارم بشه اینو جوابشو پیدا کنیم و بتونیم حداقل جواب قانع کننده بدیم که تقریبا نزدیک به آن چیزی که توی ذهن همه هست باشه. اگر بخوام تئوری دیگر رو بذارم کنار، یعنی اون بحث فضانوردان باستانی، اون بحث کمک گرفتن از فرازمینی ها و از بعد سفر در زمان بهش نگاه کنیم که فرض کنیم اون چیزی که ما دوست داریم. گفتم تا حالا 2 نظریه رو گفتیم که فقط میشد باش به آینده سفر کرد، هنوز نمیشه به گذشته سفر کرد و اصلا میخوام ببینیم آیا میشه به گذشته سفر کرد و اون موقع برسیم به قول تو مثلا یکی از مثالاش اهرام مصر، که آیا امکان این وجود دارد که یک سری انسان‌های پیشرفته از مثلا سال 3000 4000 برگشته باشند و به 6 7000 سال قبلشون که نسبت به الان ما و زمان خودشون و اهرام رو ساخته باشند. برای اینکه نظریه سوم رو بگم و پاسخ این سوال تو رو بدم که چطور میشه به گذشته سفر کرد و آیا اصلا سفر به گذشته ممکن هست یا نه، باید راجع به یک نظریه جذابی صحبت کنم به نام نظریه کرمچاله ها که من مجبورم متاسفانه مجدد زحمت بدم و کاغذ رو از پشت صحنه، یه دونه کاغذ بچه‌ها، مرسی، متشکرم، ببخشید، ممنونم. باز گویی رو میخوای که من نه فعلا با گوی کاری ندارم. باز برگردیم به همون فضا زمانمون و اینکه چطور میتونیم به گذشته با این کاغذ سفر کنیم. من این نکته بگم مخاطبین عزیز، اگر شیطنتی یا سر صدایی میبینید بچه پشت صحنمون هستن. متاسفانه سنش رو بالاست ولی کودک درونشون فعاله. حواس ما همین الان هم داره حواس ما رو پرت میکنه. خیلی ممنونم ازتون. من اینو گفتم آره بذار یه پرانتز باز کنیم که رست بدیم با یکم عاقل بشینید. زشت برای شما. بسیار بچه‌ها این همه ما تبلیغتون میکنیم، این کارا چیه؟ شما پشت صحنه رو نمیبینید. امیدوارم روزی بشه یه دوربین بزنین از پشت صحنه فیلم میگیریم براتون. نخندین. بسیار بچه‌های پر انرژی ان. بذار من این رو تعریف کنم. امیرحسین مکرم از امیر تذکر، بچه‌های حرفه‌ای که پروژه خیلی سنگین آره توی شیطنت هم به شدت حرفه‌ای. پروژه خیلی خوبی میبندن. خودشون هم سنگینن. کارهای خیلی خوبی کردن و لطف کردن کنار ما هستن و ولی اذیتمون میکنن. هر کیفیت خوبی که میبینید کار دست این بچهای درجه 1. برگردیم به ماستر. آقا نکنید. تو رو خدا نکنید. ببخشید من امیدوارم اینا کات بشه. البته ما شوخی کردیم. خیلی لطف دارید شما ولی عاقل بشید. این فضا زمان ماست و دقیقاً به همون مثالی که تو راجع به سرعت نور زدی. فرض کن که توی این قسمت کره زمین وجود داره و من اینجا یک سیاره دارم مثلا به نام سیاره رسول. دوستم بزنم سیاره رسول. من هر سری تو هر ویدیوکست یه داستان دارم. از سیاره زمین تا سیاره رسول فرض کنیم با هم 1,000,000 سال نوری فاصله باشه. خیلی فاصله داریم ما. این فاصله یعنی چی؟ یعنی اگه من بخوام از زمین به رسول برسم باید با یک سفینه‌ای که سرعت نور حرکت کنم و 1,000,000 سال دیگه زمینی به رسول. به خدای پاد بشینم من یه دقیقه دیگه میره کات کردم بادای تو قراره باشه. رسول این یه راهیه که من میتونم به تو برسم و همونجور که تو گفتی یه کار میگیری برای اینکه اتفاق نیفته و تو کات نکنی و من فرصت دیدن تو از دست ندم، من میخوام یه راه دیگه پیشنهاد بدم. رسول فرض کن ما یک انرژی زیادی رو بتونیم جور کنیم به اندازه انرژی مثلا ستاره خورشید یا چند تا ستاره که به صورت مصنوعی این فضا زمان که فرشه رو خودمون چیکار کنیم؟ خم کنیم، نزدیک کنیم به هم دیگه. اگه من این فضا زمان رو خم کنم الان این دوبر انگشت من اگر توی ویدیو مشخص باشه شاید بشه چند سال نوری نه چند اگر اینجا سیاره زمین باشه اینجا سیاره رسوله و کافیه که من بین این دوتا بعد فضا زمان که اینجوری خم شده بتونم یک حفره ایجاد کنم و به جای این مسیر طولانی صرفاً فاصله بین دوتا انگشت مثلا ما برگر رو پانچ کردیم و اون پانچه بشه کرمچاله. به این حفره در این خمیدگی فضا زمان مصنوعی میگن کرمچاله. پس اگر اسم کرمچاله رو بچه‌ها مرسی اسم کرمچاله رو متشکرم میشنوید
منظور از کرمچاله اینی که ما بتونیم فضا زمان رو با مقدار انرژی بسیار زیادی که حالا راجع به اونم باید صحبت بکنم، مثلا که تمدن‌ها در دنیا به چند دسته تقسیم میشن، تمدن‌های نوع 0، نوع 1 و نوع 2. تمدن‌های نوع 0 تمدن‌هایی هستن که میتونن انرژی سیاره خودشون رو، تمام انرژی سیاره خودشون رو تحت کنترل در بیارن، مثل باد، آب، انرژی خورشید. و تمدن‌های سطح 1 که ما هنوز همچنان تمدن سطح 0یم، تمدن‌هایی هستن که علاوه بر انرژی سیاره خودشون میتونن انرژی ستاره میزبان خودشون رو هم استفاده کنن، یعنی از انرژی خورشید با اون عظمت در راستای برنامه‌هاشون. و تمدن سطح 2 تمدن‌هایی هستن که انرژی کل کهکشانشون رو استعمار میکنن. آیا واقعا به نظر تمدنی هست که اگر فرازمینی‌های وجود داشته باشن که از ما خیلی پیشرفته‌تر باشن، چرا که نه؟ میخوام اینو بهت بگم، اون انرژی که برای خم کردن فضا زمان توی کاغذی که دیدین مورد نیاز به تمدن نوع 1 داره. یعنی ما با انرژی اندازه کل خورشید نیاز داریم که بتونیم فضا زمان رو خم بکنیم به همچین مثال ساده بزنم از کرمچاله. ببین ما میخوام از این سمت کوه بریم اون سمت تونل میزنید. آره دقیقاً همون کرمچاله هم تونل هست دیگه. فرض کن ما میخوام بیام رو سر قله بریم بالا، بعد بیام پایین مجدد، فرضاً 6 ساعت طول میکشه، ولی یه تونل میزنیم یه مسافت خیلی کوتاهی رو طی میکنیم. خب اگر من بخوام اینقدر انرژی داشته باشم که فضا زمان رو خم کنم، طبیعتاً با توجه به پیشرفت امروز بشر همچین چیزی ممکن نیست. من یه مثال میتونم واقعی بزنم. حالا ما چون داریم توی استان فارس اینو ضبط میکنیم، این حقیقته. از شهرستان فیروزآباد تا کوار هولوش 30 و چند دقیقه فاصله هست، ولی الان دارن یه تونل 4.5 کیلومتری میزنن که از بعد از فیروزآباد میاد تا بند بهمن کوار و 4.5 کیلومتر شده. یعنی یه مسافت 35 دقیقه‌ای که این حالا یه پروژه ملیه، میتونید برید سرچ هم کنید و حالا اطلاعاتشو داشته باشید. شده 4.5 کیلومتر، یعنی یه مسافت 35 دقیقه حد اکثر شما میتونید تو 1 دقیقه و نیم با یه ماشین با همون سرعتی که قرار اون 35 دقیقه رو طی بکنه شما طی کنید برید. پس عملا کرمچاله همینه، فاصله رو کم فقط این نکته رو باید عزیزان همراه من و تو این مثال پرت میزنم برای اینکه شما خوبه اینکه ذهن دوستان رو باز می‌کنی، خیلی کمک می‌کنی به من. مثلا مستند باشه. خیلی ممنونم ازت. فقط این نکته رو باید در نظر داشته باشیم که در کرمچاله ما باید فضا زمان رو خم کنیم. لزوما در یک مسیر مستقیم نیست که بخوایم یک کوه رو سوراخ کنیم. بله تمثیل درسته. اما برسم سر حرفم. ما هنوز به این درجه از رشد و پیشرفت نرسیدیم که انرژی رو داشته باشیم که بشه فضا زمان رو خم کرد. یه جایی طبیعت خودش این کار رو برای ما کرده. اگه گفتی کجا راجبش هم حرف زدیم. همین تو همین برنامه. نزدیک سیاهچاله. همین الان گفتیم خود سیاهچاله فضا زمان رو چیکار میکنه؟ خم میکنه. این که سیاهچاله چیه گفتم، حالا توی برنامه دیگه حتما میگم که سیاهچاله معمولا ستاره است که دچار فروپاشی شده، جرمش در یک حجم بسیار کوچکی جمع شده و انقدر چگاله که فضا زمان رو تقریبا سوراخ کرده و فضا زمان اونجا کاملا خمیده است. پس اگر من بتونم نزدیک یک سیاهچاله و اطراف سیاهچاله زمان چی بود؟ کند میگذشت، چون کش اومده بود. حالا بیا با هم یه قصه رو تصور کن. فرض کن من برم کنار یک سیاهچاله یک کرمچاله بسازم، یعنی یکی از دهانه های ورودی کرمچاله نزدیک این سیاهچاله باشه، دهانه دیگر کرمچاله مثلا نزدیک به کره زمین ما. اگر تو از این ور، یعنی از سمت کره زمین وارد این کرمچاله بشی و از اون سمت دیگه که نزدیک سیاهچاله است بیای بیرون، تو به کی سفر کردی؟ به گذشته سفر کردی. چرا؟ چون این دهانه کرمچاله عملاً در نزدیکی جرمی وجود داره که فضا زمان رو همونجوری که گفتیم کاملا خم کرده، زمان در گردش و در حولش داره به شدت کند میگذره و تو از یک زمان معمول در جایی که این فرو رفتگی در فضا زمان وجود نداره حرکت کردی و اومدی جایی که فضا زمان مقعره و زمان کنده. در حال حاضر تنها روش علمی، بذارید کنار هرچی فیلم و سریال و از این در وارد شدن و از اون در من مثلا پورتال صحبت کنم. آره اگر یک راه بیشتر نداره. یکی که شما فضا زمان رو خم کنی،
مصنوعی انرژی زیادی داشته باشیم. همینجا میتونیم همین الان تو همین اتاق فضا زمان رو خلق کنیم، کرمچاله رو بسازیم و سفر کنیم به گذشته. چون اینقدر انرژی رو نداریم، راه میان برش برای تمدن امروزی ما اینه که نزدیک به جایی که خودش به صورت طبیعی فضا زمان خمه، یک کرمچاله بسازیم و یک سمتش سمت در واقع اون سیاهچاله باشه، سمت دیگر کرمچاله به فاصله این سمت تا اون سمت رو کم کنیم ولی نزدیک به یک سمت عادی باشه، یک سمت نزدیک به جایی که فضا زمان رو خیلی خم کرده و زمان رو طولانی کنتر میگذره. خب یه چیزی حالا بریم یکم وارد بحثایی بشه که بیشتر ما توی فضای مجازی میبینیم اگر اشکال نداره، چون الان وارد کرمچاله شدیم. یه چیزی راجع به کرمچاله بگو تو. من سری سوالای شاید مخاطب دوست داشتم این سوالو بگم. خب ما کلی انرژی می‌خوایم که گفتم فضا زمان رو خم کنیم. ما یه مقدار انرژی هم می‌خوایم کرمچاله بسازیم. فراموش نکن در طبیعت همیشه فضا زمان بر اساس جرم مقعر میشه، گود میشه. ما هیچ چیزی در طبیعت نداریم که فضا زمان رو مهدب کنه، اصطلاحاً ورم بکنه یا فضا زمان رو باریکلا یا فضا زمان رو بشکافه. کرمچاله یعنی چی؟ یعنی شکافته شدن فضا زمان. به خاطر همین فقط کلمش رو میگم. ما در طبیعت و در فیزیک یه چیزی به صورت تئوری داریم که هنوز کشف هم نشده به نام انرژی منفی. برای ساختن کرمچاله علاوه بر اون همه انرژی که با فضا زمان خم بشه که کاری بهش ندارم، ما یک انرژی میخوایم به نام انرژی منفی که بتونه دهانه کرمچاله رو باز نگه داره. چون در طبیعت در ابعاد نظریه ریسمان کرمچاله ها در سطح کوانتومی به وجود میان و در کسری از ثانیه از بین میرن، کاری به اون ندارم. اما برای که یک کرمچاله دائما وجود داشته باشه، دهانش با عین تو همین فیلم‌ها که یه دایره باز میشه و این پورتاله و این باز بمونه که یک انسان بتونه واردش بشه و خارجش بشه، شما به یک انرژی نیاز دارید به نام انرژی منفی که حالا شاید توی برنامه دیگه خب یه سری تصاویر و یه سری فیلم‌ها حالا توی فضای مجازی، سوشال مدیا، اینستاگرام کلا امیرحسین مکرم سر صداشو داره در میاره اون انتها حین ضبط سرش توی گوشیشه. خب ما می‌بینیم اینا رو که یه نفر یه نور ایجاد میشه، یکی میاد یکی حذف میشه. یه وقتایی می‌بینیم میگن فلان پرواز توی سال مثلا چند سال پیش یهو از صفحه رادار حذف شده و هیچ وقت وجود نداشته. فیلم کره از سرنوشت فکر کنم بود، همین شبکه حالا تلویزیون خودمونم پخشش کرد، یه پزشکی رفت گذشته. خب این اتفاق داره میفته و ما هر روزه شاهد اخبار این چنینی هستیم، ولی اینکه چقدر واقعیت داره رو من نمیدونم و خیلی دلم میخواد بدونم آیا واقعی هستن یا نه. برای سفر در زمان رسول در حال حاضر بجز این سه راهی که من بهت گفتم در واقعیت هیچ راه دیگری وجود ندارد. خب گفتم موضوع جذابیه، میتونه موضوع خیلی از سناریوها و فیلم ها باشه، اما تنها فیلمی که علمی به این موضوع پرداخته و میگم توی جهان موازی گفتیم احتمالاً بازم باید بگیم چون خیلی فیلم درست و خوبیه، فیلم میان ستاره‌ای که تو همون فیلم میان ستاره اگر هم بحث نسبیت عام بود، هم کرمچاله درش بود که وارد اگر یاد باشه یک تونلی میشدند، هم بحث ابعاد بود اون انتهایش که وارد بعد پنجم و ششم شد. حالا خیلی دوست داشتم راجع به ابعاد بیشتر صحبت کنم، شاید توی قسمت ماورا طبیعه، چون می‌خوایم یه قسمت راجع به متافیزیک صحبت کنیم، راجع به اینکه اصلا ابعاد چه تأثیری روی بینایی ما دارن. مثلا اینکه فقط تیترشو بگم برای که شنوندا بدونن چی می‌خوایم بگیم. ما میگیم خطای دید. نه خیلی وقتا شما شنیدید میگن فلان، مثلا یه پیامبری ما داشتیم به نام حزقیال نبی، نمیدونم اسمش شنیدید. این حزقیال نبی یک کتابی داره که توی این کتابش توصیف میکنه دیدار و ملاقاتش رو با فرشتگان و فرشته ها رو توصیف میکنه. میگه موجودی دیدم سوار بر عرابه آتشین که تماما و سرتاسر چشم بود و 2 بال داشت. یه سری از دوستان داده بودن هوش مصنوعی هم ساخته بود و خیلی چیز زشتی میشد. فکر کن یه پیکره که همش چشمه و 2 تا بال دور و برشه. تمام تصورات ما رو از فرشته میرسه به هم دیگه، چون از زمان فرشته یه چیز خوشگلیه. یه تقریبا حوری قشنگ. اینی که چی میشه که ما این رو میبینیم، این شکلی میبینیم، فقط میگم تیتری میگم اینجا، بحث همون بعد. چون ما انسان ها موجودات 3 بعدی یا 4 بعدی هستیم. اگر موجودی با ابعاد بالاتر در جلوی ما ظاهر بشه، ما اون موجود رو با توجه به محدودیت هامون امکان داره به شکل واقعیش نبینیم و اون چیزی رو که مثلا حزقیال نبی توصیف کرده رو ببینیم.
یه مثال ساده بزنم طیفم میاد این بحث باز شده. همه ما تو بچگیمون سایه بازی کردیم دیگه، یعنی با دستمون مثلا روی دیوار گرگ درست کردیم، اصلا یه هنره دیگه، خیلی‌ها باهاش استندآپ میکنن. فرض کن تو یک موجودی هستی که روی سطح دیوار داری زندگی میکنی و یک موجود دو بعدی هستی، یعنی زندگیت فقط طول داره و عرض، ارتفاعی نداره. مورچه ها میدونستی اینجوری هم، جهان مورچه ها جهان دو بعدیه، یعنی فقط طول و عرض رو میشناسن، مورچه هیچ درکی از عمق و ارتفاع نداره. فرض کن این مورچه‌ای که داره روی این دیوار راه میره و تو اون شب حوصله‌ات سر رفته و یه نور شمع گذاشتی، برقا مثل همیشه رفته و داری با نور شمع روی دیوار با دستت یک مورچه خار، یک گرگ درست میکنی. برای تو فانه، اون دست توه، ولی اون چیزی که اون موجود دو بعدی میبینه چیه؟ حقیقتش یک گرگه، یک مورچه خاره. برمیگردم به دنیای خودمون. اگر موجودی از بعد بالاتر، هر موجودی، من نمیخوام اسم از موجود خاصی ببرم، فرشته، موجودات ماورالطبیعی، برای ما انسان‌ها که در ابعاد پایین‌تر زندگی می‌کنیم ظاهر بشن، آن چیزی که ما از اونها می‌بینیم در واقع سایه‌ای است از اونها در زندگی ما که در ابعاد پایین‌تریم و امکان داره به هر آن شکلی چیزی که ما میتونیم اونا رو ببینیم و تجسم هر کنیم شکلی برامون قابل، ولی شاید خود واقعیشون این نباشه ها. آن چیزی که ما می‌بینیم و داریم اسم می‌بریم الان نداشت. توی حالا داستان‌های مذهبی هست که فرشتگان به شکل انسان در اومدن. حالا وارد این بحثا نشیم، فقط می‌خواستم اینو توضیح بدم که چقدر این زندگی در ابعاد مهمه و اینی که ما در چهار بعد زندگی می‌کنیم دلیل بر این نیست که حتما همه موجودات در چهار بعد زندگی کنن. اما سفر در زمان، تمام اون چیزایی که تو گفتی، فیلم‌ها، سریال‌ها، فضای مجازی، تماما زایده تخیل انسانه. راه علمیش همین ستایی که من خدمتتون امشب توضیح دادم و امروز گفتم. ولی قابل اتفاق افتادن هست حتما. ولی اینکه حالا چی شده که ما در گذشته، همونجور که گفتم توی مصر یه سری تصاویر هست یا یه سری اتفاقات توی حال داره میفته و ما اینو میبینیم، اینا هنوز شاید خیلیش بگیم واقعی نباشن ولی شاید اتفاق بیفتن و برای ما قابل درک نباشه، همکنون نتونیم چجوری بگم برای ذهنمون حلش کنیم. و من خیلی دلم میخواد یه روزی یه جایی بشه که یکی بیاد بگه آره رفتم و اینو ثابت کنم. این نکته من قبل از اینکه حالا بحث رو تموم کنیم، یه سری تصاویر پخش شد از یک دانشمند ژاپنی توی خونش که این آدم یه تایمی رو قید میشه، یعنی نمیره بیرون و پلیس مشکوک میشه، میرن خونش رو میگردن. فرض اگر اشتباه نکنم مال 1954 فکر کنم. و وقتی وارد میشن توی تصاویری که بعد حالا پخش شد، تلفن همراه دیدن توی خونش، یه سری اشکال عجیبی دیدن، یعنی یه سری حالا وسایلی که برای آن زمان واقعا گنگ بود دیدن. امیدوارم این اتفاق افتاده بشه و روزی هم بشه من برم و ببینم و اطلاعات کسب کنم بیام بگم به شما. ما خودمون تو ایران فیلمای ساختیم که یارو ستاره خورشیدی بود، چی بود اسمش، حمید گودرزی بازی کرد، خیلی طنز رفت به آینده و گذشته، میرفت و میومد، خواست یه چیزی رو برسونه، فکر کنم خوب نرسون. ولی من یه نکته، فیلم لیست پرواز، یه سریال، نمیدونم شما دیدینش یا نه ندیدینش، یه هواپیماییه که یک لحظه یه نور عظیمی میاد و این همه نوره رو میبینن و بعد ادامه پرواز رو میرن. فرض کنه اگر سال 2008 این پرواز داشته میرفته، 6 سال بعد برمیگرده و برای آنها در یک چشم هم زدن رخ میده و وقتی میان میبینم آقا خیلی اتفاقات عجیب افتاده، بچه بزرگ شده، مادر فوت کرده و اینا. خب به نظر من، حالا من خیلی دارم پرحرفی هم میکنم و باید تمامش هم کنم، خسته شدیم، اتفاق افتاده که تخیل داره اینا رو میسازه و شاید نکات ریزی رو بزرگشون کردیم که برسونیم و روزی برسه که جواب همه اینا رو بگیریم و مخاطبای ما و همچنین خودمون علامت سوال توی ذهنمون نباشه. هر چیزی که در علم ثابت بشه حتما یک روزی قابل رخ دادنه، فقط باید خیلی مراقب باشیم که تفاوت بین شبه علم و علم رو بشناسیم، چون شبه علم چیزی است که افراد مختلفی در جهان برای سوء استفاده، برای مارکتینگ، برای کسب درآمد ازش استفاده میکنن و خب عوام پسند هم هست و معمولا هم مردم از شنیدنش لذت ببرن، چون ما انسان‌ها عاشق این هستیم که چیزایی که با ذهن جور در نمیاد یا مسائلی که مقداری از درک روزانمون خارج هست رو ببینیم، لمس کنیم و از دیدن رخ دادن شگفت زده و هیجان زده بشیم. حتما که یک روزی
این اتفاق خواهد افتاد. حتما یک روزی بشر به این تکنولوژی دست پیدا میکنه کیش رو نمیدونیم، اما مهم اینه که تونستیم ثابت کنیم که میشه در زمان سفر کرد، تونستیم ثابت کنیم که زمان نسبی است، تونستیم ثابت بکنیم که انسان میتواند حتی گستره زمان رو هم در چنگال خودش بگیره و اگر این اتفاق بیفته خیلی از مفاهیم تغییر میکنه، خیلی از صحبت‌ها و حتی آموزه‌های مذهبی هم تغییر میکنه. اگر بشه گذشته رو تغییر داد. یک چیزی فقط بگم، یک پارادوکس معروفی هست به نام پارادوکس پدر بزرگ که کسانی که فلسفه میخوانند و فلسفه میدانند و راجع به فلسفه صحبت میکنند میگن یکی از دلایلی که انسان هیچ وقت نخواهد توانست به گذشته سفر کنه پارادوکس پدر بزرگه. پارادوکس پدر بزرگ چیه؟ اینو میگم و دیگه بحث رو کوتاه میکنیم و دوستان رو خدای بزرگ بسپاریم. اینه که میگن اگر شما برگردید به گذشته و در لحظه قصد جان پدر بزرگ خودتون رو بکنید و پدر بزرگتون رو بکشید، هیچ وقتی وجود دیگه همون لحظه شمایی وجود ندارید که بخواید برگردید و پدر بزرگتون رو بکشید و این در یک سیکل معیوبی قرار میگیره که سفر به گذشته رو دچار ابهام میکنه. اینها همه پرسش هایی است که زمان و آینده بهش پاسخ خواهد داد. امیدوارم یک روزی من و تو اونقدر زنده باشیم که شاهد این پیشرفت‌های بشریت باشیم و از دیدنش یه کارش میشه کرد. ما اینو توی کانال یوتیوبمون میذاریم و یوتیوب پادکست شب استوری. حالا شاید 100 سال بعد یکی بیاد بگه ببین 100 سال پیش دغدغه‌شون این بود که سفر در گذشته و اون زمان این سفر در گذشته و آینده خیلی ملموس شده باشه و خیلی راحت شده باشه. امیدوارم حالا کسی که 100 سال بعد قراره اینو ببینه و توی یوتیوب به سرچ کنه و این تایمو داشته باشه، آره یادی از ما کنه و ببینه ما از الان فکر بودیم که به این نتیجه برسیم. خب اجازه میدید من خداحافظی کنم. مخاطبین عزیز پادکست شب استوری، خیلی ممنونم که مجددا منو تحمل کردین. سینا ممنونم که باز این فرصت رو دادید که بیام اذیتت کنم. امیدوارم گوشه‌ای از سوالایی که توی ذهنشون بود برطرف شده باشه. ما نخواستیم بیام یه سری گپ بزنیم، یه کمی حالا شو بازی کنیم. خواستیم از لحاظ علمی تقریبا با زبان ساده توضیحات بدیم که بدونیم واقعا اتفاق میفته یا نه. و امیدوارم حالتون همیشه خوب باشه و برای قسمت بعدی هم ما آمادگیشو داریم بیام درباره ماورا صحبت کنیم. حتما. من فقط طبق معمول رو به دوربین یه جمله بگم و خداحافظی کنم. سفر در زمان از نظر تئوری اثبات شده است. حتما که یک روزی بشر تجربهش میکنه، ولی فعلا ما در زمان حال زندگی میکنیم. تصمیماتمون رو جوری بگیریم که هیچ وقت پشیمانی عایدمون نشه یا اگر برگشتیم بتونیم تمام قد از تصمیممون دفاع کنیم. مرسی که پادکست شب استوری رو دنبال میکنید، ویدیوکست شب استوری رو میبینید، اینستاگرام شب استوری رو دنبال کنید و کانال یوتیوب و کانال یوتیوب یادت باشه.